خب این تصویر رو قبلا فیلتر آنالیز کرده بودیم ولی یه بار دیگه توضیح میدیم. اگه 11 پایین رو برابر ویدیای 55 بدیم و پایین رو 0 کنیم و بالا رو 20 کنیم برابر ترشولد 45. اگه سطح هدف بزرگ باشه خب کد 10 رو بهش میدیم و در اینجا یه اینترپولیت 1 میدیم و سپس میریم بر روی عدد 1 بالا و یه لکه در اینجا آشکار میشه، این رو 2-0 میکنیم. یه لکه ما در اینجا داریم. خب این اگر که بخواد یه منبع کوچیک باشه یا منبع خارج از ترکیب باشه، ما 11 پایین رو در اینجا بهش میدیم، پایین رو 0 میکنیم، بالا رو 20 بهش میدیم، میریم ادامه 2 رو بهش میدیم و یکیم برای ترکیب اهداف امکان کوچیکتر هستش و 2-0 میکنیم. خب یه تکلکه اینجا به ما میده. در این تکلکه و این ترکیبی که ما اینجا داریم میبینیم، شرایط یه هدف اصلی با ابعاد بزرگ نیست. خب در این شرایط ما میایم الان 11 پایین رو بهش میدیم برابر ویدیوهای 55. خب اگه این هدف اصلی نباشه یا منبع دیگه ای باشه، چون ترشولد 45 بوده و سیگنال بالا بر روی 20 جواب میده، ما الان میایم 12 استفاده میکنیم. البته اصلا شما فکر کنید ترشولدتون هم 25، میتونید این روش رو پیاده کنید. حالا این 12 رو ما تاییدیهش رو بهش میدیم و بعد میایم به سمت کد 1 و بعد 2-0 میکنیم. یه همچین ترکیب شکلی آشکار میشه که اگه ما الان اینو پررنگ بکنیم در این شرایط، ببینید این لکه اینجا میاد. اگه آینتی سایز 5 رو بزنیم یه لکه در اینجاست، یه لکه هم در اینجاست. حالا 4 و 3 رو بزنیم آشکارتره. این بیانگر اینه که در شرایط ترشولد 45 این منبعه نیست. این اگرم هدف باشه کوچیکتره یا منبع دیگه ایه که حالا اینا روش‌های دیگر رو بعد روش پیاده کنید برای تشخیص. ولی در هر صورت این هدف اصلیه با ترشولد 45 نیست. ولی این کار آخری رو شما میتونید برای اهداف کوچیکی که ویدیوهای 55 و ترشولد 25 میدید به کار ببرید. این بهترین روش و عالی ترین روش در نوع تشخیص اهداف و فقط سیستم‌های فرکانسی که در ویدیو و ترشولد 108 دارن چنین مشخصاتی رو برای تشخیص دارا هستن که میشه فیلتر آنالیز کرد طبقه هدف یا مواد یا منابع رو از هدف اصلی